رود، امیدوارم که حال یکایی که شما عزیزان خوب بشه. من توی جلسه قبل اومدیم این تیکر رو ساختیم که این حرکت کنه بیاد به سمت پایین و در نهایت فتیله تموم بشه و در زمانی که فتیله تموم میشه صدای من امیدوارم خوب داشته باشید. زمانی که فتیله تموم میشه میایم و انفجار رو شبیه سازی میکنیم. انفجار رو چجوری شبیه سازی میکنیم؟ بریم یه تکنیک باحال بهتون بگم، فقط قبلش لایک و سابسکرایب فراموش نشه. همین الان یه لایک رو بزنید، باور کنید وقتی از شما نمیگیره ولی کلی انرژی مثبت به ما میده. بریم سراغ آموزش. ببینید من یک فایل ایلاستریتور رو اینجا براتون آماده کردم. بذارید این فایل ایلاستریتور رو من بازش کنم و بیارم بذارمش اینجا. فرمت این فایل EPS. شما میتونید خودتون هر عکسی رو میبینید مثل این چیزی که بهتون میگم طراحی کنید. من دبل کلیک میکنم که باز بشه و میخوام یه نکته خیلی جالب رو بهتون نشون بدم. یادتون باشه اینجا یه فولدری داریم به اسم 5x. خب اینجا هم asset 1 و asset 4 رو داریم. دقت کنید به این مسائل وقتی دارید با ایلاستریتور کار میکنید تا به یک نکته بسیار مهم رو بهتون بگم. ببینید اینجا رو شما چند تا فایل اینجا دارید. فایل انفجاره. ما این فایل رو توی سایت دانلود کردیم و میخوایم برای انفجار ازش استفاده کنیم. قبل از هر چیزی مهمترین نکته‌ای که نیاز داریم اینه که اصلا بک‌گراند رو نداشته باشیم. سلکت کنیم ببینیم فایل‌ها به صورت تکی انتخاب میشن. بسیار عالی. این خودش نکته مثبته. تعداد این تیک‌های انفجارمون کمه، یعنی 1 2 3 4 5 اینم 5 10 تا. ما خب این فایل‌ها رو از قبل داریم طراحی شده و من نهایت کاری که میخوام بکنم اینه که همینا رو ضرب در 2 کنم، یعنی یکم زاویه‌شون رو تغییر بدم. بریم فقط خروجی بگیریم دوستان. من هر کدوم از اینا رو که میخوام اکسپورت میزنم، منتها از اونجایی که توی asset 1 اونجا وجود داشت اگه بزنم رو قبلیه ذخیره میشه و مشکل ساز میشه برای ما و اون فایل دیگه وجود نداره. asset 1 رو نمیزنم، asset 5 میزنم چون 4 هم اونجا وجود داشت. آقا میگم از 5. اوکی، الان اگه نگاه کنید دیگه درست میشه. خب اینا رو دونه دونه همین جوری نگاه کن. من 2 رو نمیخوام آقا، برو 6. همین کارو میکنیم باشون. الان میریم شماره 7. به همین سادگی، اصلا چیز عجیب غریبی نیست. تمام شد. من اینو شروع میکنم به اسم گذاری کردن. چرا عدد رو درست باید بزنیم؟ دلیل داره. خب این میشه 9. دلیلش اینه که موقعی که میبریم توی نرم افزار و میخوایم پشت هم دیگه بچینیم و شروع کنیم به انیمیت کردنش، روی عدد میدونیم کدوم انفجار مال چه تایمیه، چه زمانی قرار اتفاق بیفته و این نکته بسیار مهمیه داخل کار کردن ما. این میشه 11. چیزی نمونده. این میشه 12. بچه کار کردن با ایلاستریتور خیلی ساده است، زیاد پیچیدگی خاصی نداره. ایلاستریتور نرم افزار ساده‌ایه و کاربرپسنده و اگر کسی بحث میکنه میگه که کار طراحی لوگو سخته، بله کار طراحی لوگو خودش سخته است، هنر میخواد، مبانی اصول داره، ولی خب ربطی به خود نرم افزار که نداره. نرم افزار یه مسئله از خود طراحی لوگو که معمولا بیشتر طراحی لوگو با همین نرم افزار انجام میشه، حالا کم و بعضی موقع جایی هم با کورل، اون دیگه بحثش جداست. خب من اینا رو خروجی گرفتم. الان من باید یه چیزی حدود 10 تا داشته باشم. میام روی اولی، اینه اولیش، اون اصلا مال فتیل است. کلیک میکنم، رو آخری هم کلیک میکنم. 10 آیتم اینجا من دارم. همه هم باید بدون بک‌گراند باشن. من ضرب اینو میزنم، میگه سیوت کنم، میگم آره، میگه کجا، میگم آقا همون جایی که هستی. حالا با فرمت ایلاستریتور میخواد ذخیره کنه. اگه دوباره ازتون پرسید اب نداره، خودش EPS بوده. من دیگه کاری با این فایل ندارم. وارد نرم افزار مهم میشم، فایلم رو پیدا میکنم. یک ببخشید من گلوم یکم گرفت. اینا رو همه رو میگیرم با هم دیگه میارم میندازم داخل نرم افزار مهم. همه رو با هم برای من آورد. خب چرا همه رو با هم میارم؟ نمیخوام تغییر سایز بخوره بعد نمیدونم داستان باشه ریسایز کنم همه رو. اینا رو همه رو با هم انتخاب میکنم ببینم درست اومده. همون 10 تا بله همینجوری که داریم میبینید همش اومده به ترتیب، دقیقاً هم پشت سر هم دیگه است. کاری که میخوام بکنم چیه؟ یک سویچ لیر باید بسازم.
اسمشو بذارم بمب بمب یا اکسپلوژن، هر چیزی که حالا خودتون سلام میدونید. من کاری با پنجره استایل ندارم، میبندمش، اینو میگیرم دوپلیکیت میکنم و همه رو با هم دیگه بذارید من الان بهتون میگم. میگیرم میندازم توی لایه بمب. خب الان من اگه رو این باشم و رو این باشم باید یکی باشن، این و این باید یکی باشن. دقت رو این مسئله کنید حتما. خب من یک بمب دارم و میخوام درستش کنم. چی کار باید کنم؟ میگم که آقا این بمب من چه اتفاقی باید درش بیفته؟ میگم که توی این قسمت یک همینه، خب یعنی همینجا باقی میمونه همین. خب توی دو میاد دومی، ولی دومی با چه تفاوتی؟ بذارید من دومی اون چیزا رو از همین الان بهتون بگم. دومیه میچرخه، کمی تغییر سایز. این میچرخه کمی تغییر سایز، یعنی یک درمیان این کارو باید انجام بدید. میچرخه کمی تغییر سایز، میچرخه و بازم کمی تغییر سایز، میچرخه و کمی تغییر سایز هم که دادیم. به همین ترتیب کمی تغییر سایز و چرخش انجام میشه که تغییر داخل سویچ کردن برای ما مشهود باشه. این کوچیک‌تر مثلا رو بالا که داره میره دیگه تغییر سایزش یکم رو کوچیک میشه، چون داره این از بین میره این دوده و این چیزا. خب این از این. حالا برمیگردم روی لایه بمبم. من این تبدیل شد به این، بعد تبدیل میشه به این، بعد تبدیل میشه به این. یکم زیادی رفتم جلو. این به همین ترتیب تا بالا اینو انجامش میدیم. چیز کار عجیب غریب و پیشرفته ای هم نیست. این انفجار ما باید طی 1 ثانیه این حدودا اتفاق بیفته، حدوداً کمتر از 1 ثانیه. خب انفجار هم تقریبا همین حدودا رخ میده. بخوایم بیشترش هم کنید باید تعداد اینا رو بیشتر کنید. بچه فاصله اینو نمیشه زیاد کرد، دلیل داره. فاصله رو زیاد کنید مصنوعی میشه. باید بذارید هر فریم یه دونه از اینا رقم بخوره. به این ترتیب میایم جلو. من این رو هم بزنم، این رو هم بزنم. توصیه اینه اگر نظر موهای 14.5 اگه اشتباه نکنم، این یه لحظه بذارید، موهای 14.3 آره 14.3 اگه نصب نکردید نصب نکنید بچه‌ها. من ایراد داشته اذیت شدم و توصیه میکنم اصلا خودتون رو اذیت نکنید. ببین چه اتفاقی میفته. یه انفجار اینجا میفته، میبینید؟ حالا این انفجاره ما اشتباه کارمون کجاست؟ این انفجاره باید بره کجا؟ باید بیاد. این داریم فتیله کار میکنه هنوز. ببینید اینجا فتیله میرسه به جایی که به نظر من مناسب انفجاره، میرسیده ته دیگه. خب نکنید آروم آروم داره میاد میرسه ته. حالا اینجا باید چی باشه؟ من باید یه دونه وکتور خالی اینجا بذارید برم رو 0. نکن اینجا که نمیاد اینجا انفجار باشه که. خب روی حالت عادی من یک وکتور عادی میسازم، یک لایه وکتوری میسازم توی این و میگم آقا توی حالت عادی این باش. خب عزیز جان توی حالت عادی این باش. یهو اینجا منفجر شو. خب اینجا هم دوباره برمیگردی توی آخرین دونه روی خالی. تموم شد. الان چی شد؟ تموم شد. انفجار من صورت گرفت. ولی توی انفجار خب این که نباید باقی بمونه دیگه. نگاه کنید بریم کجا؟ اینجا توی این حالت که هستیم. این چیه؟ این که ترکیدنشه، اینم که بذارید بدنه. خب بدنه و سر به نظر من برن زیر مجموعه یه گروه. بذارید بیام عقب. بدنه و سر بشن گروپ ویت سلکشن. الان اینا گروه شدن. خب حالا من اسمشو الان نمیذارم، شما خودتون دیگه اسم بذارید برای خودتون. خب من میام کجا؟ میام این جاهایی که این انفجار میخواد رخ بده. یکم قبل ترش یکم استرچش میکنم. خب که این حالت رو ما بده. نگاه کنید یکم سعی میکنم نگاه کنید رو به اینجا چیز بشه. نه بذارید یه کلیک کنم، یه کلیکم اینجا، یکم رو به جلوتر استرچ بشه. خب و بعدش اینجا
ببینید یکم بیام عقب‌تر، ببین اینجا بره چیز، اینجا برگرده حالت عادیش، یکم جمع‌تر، زیاد جمع شد، یکم زیاد نمیشه اینقدر. خب الان این مناسبه. خب نگاه کنید، یکم نگاه کن، یه حالت اینجوری میگیره و انفجار صورت میگیره و حالا توی اولین صحنه انفجار بمب من بعد از بین بره، تمام چیزایی که وجود داره، هم قسمت سر و بدنه، فتیله و این چیزا هم که اتوماتیک از بین رفته. حالا بذارید ببینم فتیله جلوتر نابود میشه. خب اون داره درجا میزنه. فتیله از اینجا به بعد بچه‌ها، من فتیله رو دیگه از اینجا به بعد نمیخوام. بعد چیکار کنم؟ بیارمش، فتیله نه ببخشید فشفشه، من کلا این دوتا رو با هم قاطی کردم. یه لایه وکتوری نیازه بسازیم. پس ما الان فعلا فریم 180 ایم، بریم اینجا یه لایه وکتوری داخلش، ای بابا، توی این یه لایه وکتوری بسازیم. خب که خالیه با زمین. خب میایم روی 180 500 روی 180 میام، من دستم یکم هرز میره، برای خودش میره جلو. میام اینجا و میگم اینجا برادر من، اینجا دیگه تو این باش. خب از اینجا به بعدم اصلا من تو رو نیاز ندارم آقا، من تو رو نمیخوام دیگه از اینجا به بعد. اوکی شدی؟ خب آقای فتیله خان محترم، شما چی؟ شما هم از اینجا به بعد خب مسکو بکش رو سرت کلا. خب اینجا صفر میشه، درسته؟ ولی من صلاح میدونم که الان اینجاها اینو بزنم. خب و بعد از اینجا تا اینجا مثلا نگاه کنید، من به جای اینکه اینجا صفرش کنه بیارم جلوتر اینجا صفر بشه. خب و اینجا همه جوره میتونم صفرش کنم، میتونم مثلا هایدش کنم. میگم آقا اب نداره، به جای اینکه صفرش کنم و اینقدر دستکاری کنم اونا رو، خب میگم فتیله گرامی شما تا اینجا اپاسیتیت 100، یه لحظه آقا بشه 99 که من انیمیتد افکت رو بزنم. میتونید دوباره برش کردین رو 100، حالا نکردین هم اتفاق خاصی نمیفته. یهو اینجا نگاه کنید، اینجا نگاه کنید، اینجا تا اینجاست. ببینید اینجا تا اینجا، اینجا تا اینجا. من اولا که اون حرکت قبلیش رو یه لحظه اون مسک رو دوباره دور کنم، زود داره اتفاق میفته. ببین این که داره این اتفاق براش میفته، فتیله هم همزمان از اینجا تا اینجا هاید بشه، میگم اپاسیتی 0. خب بریم با هم دیگه. خب حالا ببینیم تا الان چه اتفاقی افتاده، یه بار مرور کنیم. میگم که آقا این داره میره رو به عقب، میره همه چیز داره درست اتفاق میفته. خب الان ترکید، ولی یه اشکال داره. خب این زود وایساد فتیله فشفشه ما. چرا اینجا وایساد؟ نباید اینجا وایسه. چیکار باید کنیم؟ بذار ببینم مثلا برای چی اینجا وایساد. من یک بار چکش کنم، این باید بیاد این ته یا نه؟ این باید بیاد اینجا و اینجا هم باید بیاد این ته. خب این حدودا یعنی چی؟ یعنی اینی که این فشفشه باید حرکتش رو ادامه بده. حالا یکم الان زود اتفاق افتاد این حرکته، خب ولی میخوام ادامه بده. مسکه داره زود چیز میشه، عمل میکنه. مسکه بیا مسکه هم باید همزمان کار خودش رو انجام بده، نباید مسکه ما بیرون بزنه. شما هم پس باید برین جلوتر. میبینین این داره اتفاق میفته، ببین اینجا نباید بیرون بزنه، این پس حذف بشه. یه لحظه ببینید اتفاق درست الان اینجا داره رقم میخوره، فقط اینجا یه مقدار بیرون زدگیایی داره که میتونیم اصلاحش کنیم. مثلا اونجا رو میبینید بیرون زده، میاد چیکار میکنید؟ میگم آقا ای مسک گرامی پاشو برو خونتون، در خونه خودتون بازی کن، اینجا باید داخل تر باشی. خب شما هم اینجا باید داخل تر بیای دیگه. خب اینجا که داره اتفاق میفته دیگه دیده نمیشه توی کار. حالا ببینیم تا الان چه اتفاقی افتاده. حالا یکم رد میکنید جلوتر، اینجا زیاد دیگه مهم نیست، نکنید بوم میترکه ولی این اثرش باقی مونده. حالا بعد اینو چجوری از بین ببریم؟ توی نقطه‌ای که هیچی مشخص نیست
بمب من نه اینجا لایه 7 من اینجا دبل کلیک میشه، انیمیتد افکتش فعال میشه و اپلای روی 99 بزنم، خب برای من کی فریم میسازه و میتونم دوباره براتون گفتم میتونی برگردین رو 100. خب اوکیشو میکنین. خب بعد یهو همینجا این میشه 0. تمام شد. چه اتفاقی افتاد؟ بریم با هم ببینیم. این داره شروع میکنه فشفشه، میاد پایین میاد پایین میاد پایین، اینجا منفجر میشه و دیگه چیزی هم زیرش وجود نداره. توی جلسات بعدی من میخوام یک آموزشی بدم که این وقتی منفجر میشه ذراتی هم ازش پرتاب بشه که کارو قشنگتر کنه. همچنین افکت‌های صوتی هم باید بهش اضافه کنیم که کار خیلی حرفه‌ای‌تر بشه. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشید. تا درود دیگر، بدرود دوستان جان.